سلام، آیا برای شما هم این سوال پیش اومده که ممکنه ویروس کرونا با اومدن بهار و گرمتر شدن هوا از بین بره؟ آیا نوشیدن الکل یا خوردن قرصهای مولتی ویتامین ممکن از ابتلا به کرونا پیشگیری کنه؟ این دو نمونه از سوالایی که شما برامون فرستادید. امروز جواب این سوالها و خیلی از پرسشهایی که این روزا با هشتگ از ما بپرس برامون فرستادید رو تو این برنامه میگیرید. من نازنین معتمدی هستم، تهیه کننده برنامه 37 درجه. از امروز تا جمعه هر روز سر ساعت 6:30 به وقت ایران متخصصایی رو دعوت می‌کنیم که پاسخ نگرانی‌ها و دغدغه‌های این روزای شما رو در مورد کرونا بدن. مهمون امشب ما دکتر فرید کمانگر هستن، متخصص اپیدمیولوژی یا همگیرشناسی از دانشگاه مورگان آمریکا. فرین تقی‌زاده‌ام اینجاست تو استودیو تا از جنبه‌هایی از کرونا که امروز تو شبکه‌های اجتماعی داغ شده صحبت کنه. آیا قرنطینه شخصی جواب میده؟ چند روز باید تو خونه بمونیم و چه علائمی باید داشته باشیم تا به مراکز درمانی مراجعه کنیم؟ در کنار اینها هشتگ‌هایی هستن که در خانه بمانیم داغ شدن. روایت‌هایی از بهبود افراد و روایت‌هایی از اطرافیان جانباختگان کرونا در ایران هم مطالبی هستن که تو شبکه‌های اجتماعی به چشم می‌خورن. من از اینها براتون گزارش میدم. بریم پیش مهمان برنامه نازنین و سوال‌های شما. مرسی فرن. دکتر کمانگر خیلی ممنون که تو روز کاری اینقدر شلوغ به ما وقت دادین. اول از همه یک راست بریم سراغ صدای آرش، سوالی که از اون پرسیده. با سلام، آرش هستم از تهران. سوال داشتم خدمتتون که میگن پیک بیماری منظورشون چیه؟ پیک بیماری تو این هفته و هفته آینده منظورش اینه که خود به خود ممکنه این بیماری افول بکنه بدون واکسن، بدون دارو. دکتر کمانگر، چند نفر دیگه هم سوال مشابهی داشتن در مورد منحنی اوج و فرود بیماری عفونی کرونا. خانم معتمدی با سلام خدمت شما و آقای آرش از تهران و بقیه شنوندگان و بینندگان شما. عرضم بزرگتون که هر اپیدمی یک افولی در نهایت افول خواهد کرد بدون واکسن. حتی دلیلش اینه که افراد زیادی این بیماری رو میگیرن، نسبت به بیماری ایمنی پیدا میکنن و وقتی یک درصد زیادی از اجتماع ایمنی پیدا کرد، حتی اگه شما بیماری بگیرید به بقیه نمیتونید اینو انتقال بدید. در مورد این درصد در مورد بیماری مختلف فرق میکنه. در مورد کرونا احتمالاً یه چیزی این وقتی اتفاق خواهد افتاد که حدود 60-65 درصد اجتماع این بیماری رو بگیرن. حتی دیروز توی انگلیس با هم جمع شدن کارشناسان و گفتن در بدترین شرایط اگر ایمنی خوب ایجاد نکنه و بیسیک ریپروداکتیو فاکتور که یکی از خصوصیات هر ویروسی هستش بالاتر از اونی باشه که ما فکر کنیم، ممکنه در بدترین شرایط تا 80 درصد اجتماع انگلیس این بیماری رو بگیرن. خب این بدترین حالته. اما در چین با اقدامات بسیار زیادی که انجام دادن از 7-8 روز پیش بیماری رو به افول گذاشته. تعداد کیس ها، هم تعداد کیس ها خیلی کم شده، هم مرگ و میرش کم شده. بنابراین امکان داره و ما امیدواریم که به اون بالاخره نرسیم، به اونجا نرسیم که 70 درصد اجتماع بیماری بگیرن بعدن کم بشه. ما امیدواریم که این درصد خیلی کمتری باشه و این کاملا بستگی داره که ما هممون تک تک به عنوان افراد اجتماع چجوری عمل میکنیم و سیستم چجوری عمل میکنیم. بله، غلام سخی از هلمند افغانستان برامون یه سوال فرستاده، بشنویم. یک سوالی که داشتم، آیا درست است که کرونا در دمای بالاتر از 27 درجه سانتیگراد رشد نمی کند و از بین می رود؟ سوال این است که آیا در دمای 37 درجه، مطالعاتی که تا حالا انجام شده اینه که بهترین دما برای این ویروس 26 تا 29 درجه هستش و در سایه و در رطوبت بهتر رشد می کند. البته بالای 37 درجه هیچ دلیلی نیست که در واقع ویروس به فاصله بلافاصله غیر فعال بشه. اینو توجه بفرمایید که در خارج از بدن، در داخل بدن که خب درجه حرارت ثابت، همون 37 38 39 درجه است، ولی در خارج از بدن ویروس مدت زیادی نمیمونه، بین چند ساعت تا چند روز میمونه. هر چقدر گرمتر باشه و هر چقدر جلوی آفتاب بیشتر باشه، این بیشتر ممکنه که از بین بره این ویروس. حالا اینکه مثلا چه مدت این ویروس جلوی آفتاب مونده باشه و چقدر خشک باشه اون محیط،
و اون محیط آیا چیزای دیگه توش هست، مثلا بلافاصله بهش کلورین یا مواد دیگه زده شده یا نه، این بستگی به اون داره. ولی اینطوری نیستش که شما بذارید اینو جلوی 37 درجه و انتظار داشته باشید ظرف 10 دقیقه این ویروس از بین بره. دکتر کمانگر، ایسا هم ایمیل زده و پرسیده آیا با گرمتر شدن هوا، اومدن بهار و تابستون، امکانش هست که این ویروس دوباره شیوعش به سمت نزولی در واقع منحنیش پیش بره؟ امکانش هست، ولی این چیزیست که نمیدونه. این ویروس از خانواده کرونا ویروس هستش. خانواده کرونا ویروس، سرماخوردگی معمولی و سارز و مرس هم جزش هستن. ما میدونیم با اومدن فصل گرما سرماخوردگی معمولی که ناشی از کرونا ویروس شایع ما هستش خیلی کمتر میشه. ولی این ویروسیست که توجه بفرمایید فقط 2 ماه اومده. گرچه مطالعات علمی بسیار بسیار زیادی روی این انجام شده، این رو هنوز نمیدونیم که وقتی فصل گرما بیاد آیا این بهتر میشه یا نمیشه. این چیزیست که باید ببینیم و ما هنوز فصل گرما رو در مورد این ویروس ندیدیم. تمام دانشمندان متفق القولند که نمیدونیم. بله. راننده تاکسی از تهران یه سوال و نگرانی خودش رو برامون فرستاده. من راننده تاکسی اینترنتی در ایران هستم و هر روز با افراد زیادی سر و کار دارم. سوال من اینه که توی این وضعیت بحرانی که الان حاکمه، برای جلوگیری از ابتلا شدن به ویروس کرونا من چه پیشگیری‌هایی رو باید انجام بدم تا به این ویروس مبتلا نشم؟ دکتر کمانگر، مشاغل دیگه‌ای که با ارباب رجوع در ارتباط هستن هم همین نگرانی رو دارن. این سوال بسیار خوبیه. توجه بفرمایید هیچ راه 100% برای بیمار نشدن وجود نداره. ولی راه‌های زیادی هست که تا 100% بیماری رو کم می‌کنه و همه ما باید با هم همکاری کنیم تا اون انجام بشه. شما مسلماً در تمام این توصیه‌ها رو شما شنیدید از رادیو تلویزیون. یکیش من در مورد این راننده محترم اول عرض کنم، هم کارهایی هست که خود ایشون می‌تونه بکنه، هم چیزایی هست که ایشون می‌تونه به مسافرشون توصیه بکنه. به عنوان مثال کاری که خودشون می‌تونن بکنن از همین چیزایی که شما می‌دونید، مرتب دستشون رو بشورن، سعی بکنن که دستکش دستشون بکنن. وقتی پول از مسافر دارن میگیرن، اگه با یک دستکش بگیرن شاید بهتر باشه تا با دستشون بگیرن. و وقتی که پول میگیرن یا به سطوح دیگه دست میزنن، به چشمشون، به دستشون، به چشمشون و به صورتشون و به لبهاشون بهتر دست نزنن، چون اینا باعث انتقال میشه. اگر مسافری دارن که داره سرفه میکنه، ازشون خواهش کنن که بهداشت رو رعایت بکنن. به عنوان مثال با آرنج جلوی صورتشون رو بگیرن، اون بیمار، اون کسی داره سرفه میکنه، که قطرات پخش نشه، یا حتی یک چیزی جلوی صورتشون بذارن. خود ایشون اگر عینک استفاده نمیکنه، یه عینک طبی بذاره، چون بعضی وقتا این قطرات وقتی میاد و به چشم پرتاب میشه از طریق چشم جذب میشه. یه کار همین نظافت شخصی داشتن و دستکش و عینک و کلن اینو توجه بفرمایید که توی آمریکا و جای دیگه ماسک برای همه افراد توصیه نمیشه، ولی شاید برای این ایشون که با آدم‌های خیلی زیادی در تماس هستن و هر روز این اتفاق میفته، شاید برای ایشون ماسک هم بتونه کمک کنه. خیلی ممنون. به شما برمیگردیم دکتر کمانگر. فعلا یه سر بزنیم به فرن که قراره در مورد تجربیات شما از قرنطینه شخصی بهمون بگه. بله، یکی از مخاطبان بی بی سی فارسی به دلیل مشاهده تب و سرفه خشک و احتمال ابتلا به کرونا تصمیم گرفته که خودش در یکی از اتاقهای خونش قرنطینه بکنه خودش رو و تماس با سایر اعضای خانواده رو به حداقل برسونه. تجربهش رو برای ما فرستاده. تو این ویدیو با هم دیگه ببینیم که تجربه او چیه و به چه نکاتی اشاره میکنه. با سلام، امروز دوشنبه 12 اسفند 98، امروز روز دومی هست که من علائم تب شدید دارم، بالای 38 درجه و امروز هم شروع به سرفه های خشک کردم و طبیعتاً به این نتیجه رسیدم که احتمالاً کرونا دارم و تصمیم گرفتم خودم رو تو یکی از اتاقهای خونمون قرنطینه کنم و تماسم رو با بقیه افراد خانواده به مینیموم برسونم و همینجا به قول معروف دارو گذاشتم، حالا تقویتی و قرص تبر، همینجا هم غذا میخورم. مشکلی که وجود داره این هست که آدم نمیدونه باید به کجا مراجعه کنه و پروتکل خاصی تو این زمینه ما نداریم که بفهمیم که حالا منی که یه همچین شرایطی الان دارم
مریض شدم، آلوده شدم، آیا کرونا دارم؟ و اصلا اگه کرونا داشته باشم کسی میتونه کمکم کنه یا باید همینجوری ادامه بدم؟ مسئله دیگه این که کیت تشخیص کرونا هم نداریم، جایی که مثلا باشه بهش مراجعه کنیم بفهمیم که ما بیمار هستیم یا نه، کرونا گرفتیم یا نه. اونجور اطلاعاتی که ما به دست آوردیم از مردم و کسانی که میگن آقا این مراکز درمانی هم خودشون منابع آلودگی هستن، یعنی من جرئت نمی کنم، من رشت هستم و بیمارستان رازی هم نزدیکه، ولی من جرئت نمی کنم برم. با توجه به این فیلم هایی که در اومده، با توجه به این صحبت هایی که مردم می کنن، من خودم جرئت نمی کنم برم، چون فکر می کنم که اگر هم آلوده هم نشده باشم، احتمال این که من برم بیمارستان رازی یا هر مرکز درمانی دیگه‌ای و از اونجا آلوده بشم هست. بله، این تجربه را از طرف یکی از مخاطبینمون از رشت شنیدین. اما مقامات بهداشت ایران از آغاز اعلام خبرهای مربوط به گسترش کرونا در ایران از شهروندان خواسته بودند که تو خونه ها بمونن. برخی از شهروندان ایرانی هم تصمیم گرفتن که تو خونه شخصی خودشون رو قرنطینه کنن. این روایت هاشون رو هم با هشتگ در خانه بمانیم در شبکه‌های اجتماعی منتقل کردن و نوشتن. برخی از مخاطبان ما هم خودشون در طول دو هفته گذشته این تصمیم رو گرفتن برای خودشون از شهرهای مختلف ایران. چند تا از اونها که نظرشون رو برای ما فرستادن و از شرایطشون گفتن رو با هم دیگه ببینیم. توی قرنطینه خونگی به سر میبریم. یه سگم داریم که خب به خاطر مسائل بهداشتی هر موقع که بهش دست میزنیم بعدش دیگه مثلا دستامون رو میشوریم، بیرون نمیبریمش، از ضدعفونی کننده حیوانات استفاده میکنیم. توی خونه هم سعی میکنیم که دائم همه سطوح رو با الکل، وایتکس یا مثلا مواد ضدعفونی کننده تمیز بکنیم و تا حد امکان سعی میکنیم که از بیرون غذا نگیریم، مثلا از مواد غذایی بسته‌بندی شده استفاده بکنیم که مثلا بیماری انتقال پیدا نکنه. من و همسرم و دو پسرم الان حدود 8-9 روزه که متوجه به شرایط حاد کشور از منزل خارج نشدیم. در از بیماری نداریم، ولی خب با توجه به شرایطی که از من برای پسرم خیلی نگرانم، یه پسرم 5 سالشه و یه پسرم 2 سالشه، سعی کردیم از منزل خارج نشیم. من شاید کلن 2 تا 3 بار فقط برای خرید مایحتاج ضروری رفتم بیرون اومدم که شرایط بسیار سخته. متاسفانه دسترسیمون هم به اینترنتمون بسیار ضعیف شده تو این چند وقته و خیلی هم خوب ارتباط اینترنتی هم نداریم، سرعت بسیار پایینه، ماهواره هم که متاسفانه همیشه پارسیت داره. با توجه به مشکلاتی که واسه کشور به وجود اومده و حجم بالای بیماری که تو کل کشور وجود داره و مخصوصا در شهر تهران، تشخیص دادم که از هفته قبل بهتره سر کار نرم، در منزل بمونم و حالا من نمیدونم این قرنطینه ما خیلی کارساز خواهد بود یا نه. هایی بود که از طرف بعضی از مخاطبینمون دریافت کردیم که خودشون تشخیص دادن که در قرنطینه بمونن و بر اساس اون تجویزهایی که مقامات بهداشتی ایران هم بهش اشاره کردن عمل کنن. اما سوالی که اینجا مطرح میشه آقای دکتر اینه که برای افرادی که خودشون رو قرنطینه کردن، چه علائمی به معنی اینه که قرنطینه کافی نیستش و باید از این به بعد یا از چند روزی که گذشته حالا به مراکز درمانی مراجعه کنن؟ خب نکات خیلی مختلفی توی این صدایی که پخش شد وجود داشت و من خوشحالم که بسیار از مخاطبین شما همین الان اطلاعات بسیار بالا و خوبی دارن. برگردیم به سوال نفر اول که گفته بود که ایشون سرفه خشک داره و تب 38-39 درجه داره، به احتمال زیاد ایشون بله کرونا گرفته، چون که کرونا اولا الان شایعه و وقتی شایع هستش خیلی احتمال داره که شما داشته باشید. به اون من که کرونا سرفه خشک میده در 67% مواردش و تب بین 37-40 درجه میده در 90% مواردش، بنابراین اینا علائمی هستش که به احتمال زیاد ایشون دارن. خب کرونا، این که ایشون در خونه موندن و تماسشون رو با افراد خانواده و بقیه افراد بیرون به حد اقل رسوندن، درست‌ترین کار ممکن. چرا؟ چون که کرونا در 80% موارد خود به خود خوب میشه، فقط یک تبیست یا سرفه است یا چیزیست و خوب میشه.
و در 15% موارد دیگه ممکنه مقداری تنگی نفس و اینجور چیزها ایجاد بشه و 5% به ICU میرسن و متاسفانه حدود 2% فوت میکنن. خب در چه موقع اگر ایشون مسئله دیگه ای نداره، فقط یه تبیست و یک سرفه کمیست و حالشون خوبه، هیچ دلیلی نداره که برن بیمارستان و در واقع کمکی بخوان، چون فقط باعث میشه بقیه رو آلوده کنن یا به قول خودشون اگر نگرفتن حالا بگیرن به هر دلیل، بنابراین بهترین کار اینه که بمونن. اونجایی بهتره که آدم بره بیمارستان که و که واقعا تنگ نفس داره ایجاد میشه و داره به یه جایی میرسه که احتمالا ممکن ایجاد خطر بشه، بنابراین اونجاست که من توصیه میکنم پیشون بره بیرون. این در مورد اگر لازمه من در به بقیه سوالا صدا هم بپردازم، اگر نمیتونیم بریم دکتر کمان، اگر سوالای خیلی زیادی اومده برای اینکه بتونیم یه تعداد بیشتری رو جواب بدین، اجازه بدیم بریم به سوالی یکی دیگه از مخاطبان در مورد مصرف تریاک گوش کنیم. اول اینکه کشیدن تریاک آیا مقاومت بدن رو در قبال ویروس کرونا بیشتر میکنه؟ و سوال دومم اینه که پوست پرتقال یه ماده تلخی داره، اینم از این میشه به عنوان ضدعفونی کننده استفاده کرد؟ تعداد زیادی از مخاطبان راجع به مصرف تریاک و خوردن الکل سوال کرده بودن. عرضم به حضورتون که هرچند مطالعاتی فعلا در مورد اثر تریاک و الکل بر روی ویروس کرونا انجام نشده، من میتونم به ضرس قاطع تقریبا 99.9% بهتون بگم که هیچ اثر مثبتی اینا نداره. خیلی ممنون. تریاک نه تنها در واقع کمک زیادی نمیکنه، بلکه باعث ایجاد بیماری های مختلف ریه میشه و مرگ و میر ناشی از بیماری ریه رو میبره بالا. بنابراین کسی که تریاک زیادی کشیده باشه اصولا ریه های ضعیف تری داره و در مقابل کرونا بیشتر احتمالا بیماری میگیره. خوردن الکل به هیچ وجه کمکی نمیکنه. پوست پرتقال درست ماده ای داره، ولی اون مقدار خیلی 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 کمیه و برای ضدعفونی کردن سطوح اصلا مناسب نیست. جواب همین سوالا منفی. ممنون. سوال بعدی از فریبا. ما نه الکل داریم نه ماده ضدعفونی کننده خاصی. میخواستم بدونم که وایتکس رو با چه نسبتی ترکیب کنیم با آب تا بتونیم مثلا کارت بانکی که آسیب نبینه رو ضدعفونی کنیم و لازم مثلا همین کلید آلات و مسائل دیگه فلزی رو که مجبوریم بیرون میریم میاییم استفاده کنیم، با چه نسبتی آبا وایتکس رو رایخ کنیم که اون وسائلمون هم صدمه نخورن و در این حال پاکیزه بشن و ضدعفونی بشن؟ ممنون. استفاده از وایتکس دکتر کمانگر. بله، عرضم به حضورتون که به احتمال زیاد به نسبت 1:100، یعنی اگر مثلا یک لیوان حدود 300 سی سی هستش، حدود 3 سی سی وایتکس درش بریزن کافیه. بیشتر محلولای مثل وایتکس سدیم هایپوکلورایت 5% داره و اونایی که سدیم هایپوکلورایت 5% دارن به نسبت 1:100، یعنی 3 سی سی در هر لیوان. ممنون. به شما برمیگردیم دکتر کمانگر. توصیه وزارت بهداشت و نظام درمانی تو همه کشورهایی که کرونا در اونها شیوع داره اینه که در خانه بمونید و سفرهای غیر ضروریتون رو کنسل کنید. با هر بار بیرون رفتن از خونه مخصوصا به اماکن عمومی شلوغ خطر ابتلا به ویروس رو هم در خودمون بالا میبریم و هم در دیگران. آنیتا شمس نگاهی کرده به توصیه‌های رسمی سازمان بهداشت جهانی به مسافرانی که مجبور به سفرهای ضروری هستند. در زمان شیوع ویروس کرونا احتیاط کردن و نرفتن به مسافرت‌های غیر ضروری توصیه شده، به خصوص برای سالمندان و افرادی که بیماری‌های مزمن دارند مثل دیابت و یا بیماری‌های ریوی. این افراد اگه به این ویروس مبتلا بشن ممکنه در معرض خطر عفونت‌های شدید قرار بگیرن. اگه به شهرها و کشورهایی که شیوع این ویروس کرونا درشون زیاد نیست سفر ضروری می‌کنید، برای کاهش شیوع این ویروس باید موارد بهداشتی رو رعایت و از راهنماهای ارائه شده استفاده کنید. هر سطحی در اماکن عمومی میتونه آلوده به این ویروس باشه.
توصیه های کلی بهداشت شخصی، شستن دستها، آداب سرفه کردن، دست نزدن به دهان و چشم و فاصله حداقل 1 متر از افرادی که علائم ابتلا به این ویروس رو نشون میدن برای همه مسافران از اهمیت ویژه‌ای برخورداره. قبل از سفر به کشورهای خارجی حتما از توصیه های رسمی و دستورالعمل های اون کشور آگاه باشین. برای اطلاعات بروز میتونید با شرکت های هواپیمایی و تورها تماس بگیرید. بعضی کشورها قانون قرنطینه 14 روزه رو برای مسافران تعدادی از کشورها در نظر گرفتن که ایران هم جزو این کشورهاست. آمادگی قرنطینه شدن برای 14 روز رو داشته باشید، حتی اگه هیچ علائم و نشانه‌ای از این بیماری رو ندارید. حتی مسافرینی که با وسیله نقلیه شخصی خودشون مسافرت میکنن هم اگه موارد بهداشتی رو رعایت نکنن میتونن در معرض ابتلا به این ویروس قرار بگیرن. استفاده از رستوران ها، سرویس های بهداشتی در مسیر گرفته تا محل پمپ بنزین ها و یا هر مکان عمومی دیگه ای. یادتون باشه نرفتن به سفرهای غیر ضروری مسئولیت شخصی هر کدوم از ماست که میتونه از آلوده شدن خودمون و دیگران به این ویروس جلوگیری کنه. گزارش آنایتا شمس بود. وسط این همه نگرانی ها خوب از تجربیات افرادی بشنویم که ویروس کرونا رو گرفتن و بهبود پیدا کردن. فرن تقی‌زاده از این افراد به ما میگه. بله، این افراد بخشی از روایت هایی هستند که در شبکه‌های اجتماعی منتشر شدن. اگر بخوایم کلی به روایت ها نگاه کنیم که در توییتر مطرح شده، 3 گروه هستند این افرادی که از کرونا در ایران دارن می نویسن. گروه اول کسانی هستند که از خانواده یا اقوامی هستند که جان خودشون رو بر اثر ویروس کرونا از دست دادن، مثل سیمین که گفته تا امروز 7 نفر از اقوام، دوستان و آشنایان من در قم بر اثر کرونا فوت کردن. 2 مورد آخرش پدر یکی از دوستان که هیچ بیماری خاصی نداشت و همسایه خانه قدیم پدرم. آمار درست نخواستیم در چنین وضعیت وحشت‌آزای آخر زمانی تشییع شهدای مدافع حرم در اون شهر برگزار نکنید. از اتفاقایی هستش که در روزهای گذشته در این شهر افتاده. اما گروه دیگه‌ای هستن که از روایت‌های خوب خودشون دارن می‌نویسن، تجربه‌های خوب خودشون، و اون هم مرخص شدن بستگانشون هستش که در بیمارستان‌هایی که اونها قرنطینه شده بودن یا نگهداری شده بودن نوشتن. که البته این گروه از مخاطبان و کاربران اونهایی هستن که یه سری به اونها میتازن و میگن روایت‌های شما روایت‌های نادرستی هستش و قاعدتاً اونها رو دارن متهم می‌کنن که از طرف دولت و حکومت ایران دارن روحیه خوب و مثبت رو تزریق میکنن در شبکه‌های اجتماعی. مهنوش یکی از اونهاست که از روایت خودش و مامانش نوشته که مامان من مرخص شده با وجود مشکلاتی که داشت. یا لیلی نوشته که مادرش با وجود اینکه دیابت داشته یا حال خوبی نداشته، باز تونسته که غلبه کنه بر کرونا و به نوعی از مرخص بشه از بیمارستان. یه سری دیگه هم هستن که به خود قرنطینگی رو آوردن. تعدادی از اونها رو ما شنیدیم روایت‌هاشون که برای ما فرستاده بودن. سوال اینجاست که از آقای دکتر اگه بخوایم بپرسیم طول درمان چرا برای افراد مختلف متفاوته و به چه چیزهایی بستگی داره؟ یه سری مثلا میگن بعد از 10 روز از بیمارستان مرخص میشیم، یه سری میگن بعد از 3 روز از بیمارستان مرخص میشیم. این موندن در بیمارستان و مرخص شدنشون به چه چیزهایی بستگی داره؟ عرضم حضورتون که واکنش هر کدوم از ماها به بدن هر کدوم از ما به این ویروس متفاوته. ما هنوز دقیقا نمیدونیم و شاید هم تا 2-3 سال آینده هم ندونیم که چرا مثلا یک فرد جوونی میگیره و مثلا خدمتتون عرض کنم بعضی حتی علائم ندارن. همینطور که خدمتتون عرض کردم 90% افراد فقط تب دارن، 67% افراد فقط به سرفه میرسن و یه 5-6% به فرض اسهال پیدا میکنن. حالا چرا 5% اسهال پیدا میکنن بقیه نمیکنن ما نمیدونیم. چرا بقیه بیماری های شدید ریوی پیدا میکنن بعضی پیدا میکنن بعضی نمیکنن ما نمیدونیم. تئوری های مطرح شده به عنوان مثال، مثلا گفتن یه سایتوکاین ریلیس شدید انجام میشه، یکی از هورمون های بدن که بر ایمنی بدن به مقدار زیادی رها میشن وقتی نمیتونن ویروس رو ازش در واقع ویروس رو دفع کنن و اونا شروع میکنن حمله کردن به بقیه قسمت های بدن. حالا اینکه چرا بعضیا زودتر حالشون خوب بشه بعضیا دیرتر حالشون خوب بشه، این واقعا چیزی است که ما نمیدونیم. فقط میدونیم هر چقدر سن بره بالاتر احتمال کشندگی بیماری بدتر میشه. میدونیم که کسایی که بیماری های قلبی دارن، کلیوی دارن، ریوی دارن یا سرطان دارن یا کورتون زیاد مصرف میکنن، اینا خطر درشون میره بالا.
اینو میدونیم که مردها بیشتر از زنها در معرض مرگ از این بیماری هستن. یک سری چیزا ما میدونیم ولی یه مقدار زیادی هم هست که نمیدونیم. سریع میپرسم ازتون، خوردن قرص های مالتی ویتامین برای تقویت سیستم ایمنی در این شرایط مفید هست یا نه؟ خیر، اگر باشه خیلی کم. نمیدونم وقت داریم یکی از صدای مخاطبا رو بشنویم. میخواستم بپرسم اقلام خوراکی و غیر خوراکی که توی قفسه فروشگاه و سوپرمارکت هستن، آیا امکان داره این آلوده ویروس باشن؟ میوه و سبزیجات چطور؟ کیسه های پلاستیکی که با اینها این اقلام رو حمل میکنیم و میاریم داخل منزل میبریم آشپزخونه، امکان داره آلوده باشن؟ ظروف بسته بندی چطور؟ بله امکان داره. شما توجه بفرمایید که این ویروس از چند ساعت تا چند روز میتونه در داخل قطرات بزرگی که از ریه ما و میاد بیرون این وجود داشته باشه. بنابراین یک کسی ممکنه بیاد سرفه کنه روی این آجیل یا مثلا روی کیسه پلاستیکی را یا روی هر چیز دیگه ممکنه وجود داشته باشه. ولی اگر چیزی که میخرید چند روز یه جا بذارید بیرون، به احتمال کاملا به احتمال زیاد اون ویروس از بین میره. خیلی ممنون دکتر کمانگر، ببخشید که وقت بیشتری نداریم و سوالهای خیلی زیادیمون، سعی می‌کنیم روزهای آینده به بقیه سوالها جواب بدین. خیلی ممنون از شما که وقت گذاشتین و این برنامه رو دیدید. اگر فکر کردین فامیلاتون و دوستاتون هم سوالهای مشابهی دارن، بهشون بگین تکرار همین برنامه رو فردا ساعت 12:30 ظهر به وقت ایران ببینن. بازم به صورت زنده فردا 6:30 عصر به وقت ایران، 7:30 عصر به وقت افغانستان با یک متخصص دیگه اینجا هستیم که به بقیه سوالاتون جواب بدید. برید از خودتون فیلم بگیرید یا صداتون از طریق تلگرام برای ما بفرستید. به پیامگیر تلگرام @bbc شما بفرستید و یادتون نره که هشتگ از ما بپرس رو استفاده کنید. باز هم ممنون، تنتون سالم و روانتون آروم.